درود عزیزان، به ویدیو 137 شربت زغال‌لخته خوش اومدین. توی این قسمت یه ناامیدی خیلی بزرگی برای آذرخش داریم. پس حتما کانال رو سابسکرایب کن و تا آخر ویدیو همراه من باش. سلماز خانم وقتی میره آذرخش رو برای صبحونه صدا کنه میبینه که داره گریه میکنه. آذرخش یادش میاد که دوباره از عمر زمان خواسته بوده و عمر هم بهش گفته بوده که همه چیز تموم شده. من دیگه برای تو صبر نمی کنم. سلماز خانم به دخترش میگه تو برای این که اونو از دست دادی گریه نمی کنی. تو خیلی وقت بود که از عمر دست کشیده بودی. بلکه به خاطر اتفاقاتیه که برات افتاده ناراحتی. تو همیشه سعی میکنی که به خودت امتیاز بدی. ولی باید باور کنی که اون چیزی که میخواستی حالا نشده. برگشته باشاک به خونه عبدالله خان باعث عصبانیت شدید عبدالله خان شده و وقتی افراد سر میز به هم دیگه میپرن عبدالله خان هم بیشتر از همیشه عصبانی میشه و به همشون میگه ساکت باشین. حتی دیگه تحمل بحثای فاتح با سالکیم و امیر رو هم نداره. وقتی عبدالله خان و سالکیم توی اتاق کار عبدالله خان دارن قهوه میخورن و راجع به باشاک صحبت میکنن، باشاک حرفاشون رو میشنوه و خیلی ناراحت میشه و نمیخواد به روی فاتح بیاره. ولی فاتح اصرار میکنه که چرا ناراحتی و متوجه قضیه میشه. سعی میکنه زنش رو آروم کنه و بهش میگه اگر دیدیم که اینجا نمیتونیم زندگی کنیم یه تصمیم دیگه ای میگیریم. از طرف دانشگاه نامه اخراج چیمن میاد به خونه آذرخش و آذرخش بیشتر از همیشه عصبانی و ناراحت میشه. بعد از صبحونه خونه عبدالله خان همه دور هم جمع میشن و فاتح هم تصمیمش که میخوان از این خونه برن و به عبدالله خان اینا میگه. عبدالله خان خیلی ناراحت میشه و سعی میکنه با آفرین و باریکلا گفتن به امیر حرصشو خالی کنه. ایلک نور دوباره میاد از آسوده اینا خونه و ماشین و اینجور چیزا میخواد. گوکان به آسوده میگه پرونده این دختره رو به من بدین، یه کاری میکنم که امضای طلاق رو ازش بگیرم. آذرخش به چیمن خبر میده که چه اتفاقی افتاده و چیمن هم سر مادر شوهرش داد و بیداد میکنه که حالا به خاطر پسرتون من دیگه نمیتونم ادامه تحصیل بدم. به امیرم زنگ میزنه و ناراحتیشو سر اون خالی میکنه. باشاک با برادرش تماس میگیره و میگه تو داداش تونجا امشب برای آشنایی بیاین خونه ما و برو برای خانواده عبدالله خان اینا هم یه هدیه گرون قیمت بخر. در نظر بگیری که اونا یه خانواده مذهبی هم هستن. امیر میاد پیش عمر که باهاش راجع به اتفاقاتی که افتاده مشورت بگیره. عمر بهش میگه من یه بار دیگه هم بهت گفته بودم. اگر هر دوتون بخواین به حرف مادراتون گوش بدین زندگیتون پیش نمیره. آذرخش زنگ میزنه به اصیل و جریاناتو براش تعریف میکنه و درد دل میکنه. باشاک میاد پایین و به سالکیم میگه امشب خانواده‌مو برای شام دعوت کردم. سالکیم ازش میپرسه داداش تو چند سالشه و کار و بارش چیه؟ باشاک هم که بو برده سالکیم برای الیف داره میپرسه بهش میگه مبادا که همچین فکرایی بکنی. فاتح دوباره به دفتر پدرش میره که شرایطو براش توضیح بده و قانعش کنه برای رفتنشون. ولی عبدالله خان همچنان عصبانیه. چیمن با ناراحتی و گریه‌زاری میاد خونه مادرش رو میگه من هیچ گناهی ندارم و هیچ کاری نکردم. تقصیر من نبود. آذرخش بهش میگه تقصیر تو توی انتخاباته. ولی حالا اینقدر گریه نکن. من میرم با رئیس دانشگاه صحبت میکنم. شاید بتونم درستش کنم. آصف رفته برای سالکیم انگشتر بخره که باشاک بهش زنگ میزنه و میگه تو قراره بیای به این خونه، قرار نیست که از سالکیم خواستگاری بکنی. یه هدیه مخصوص این خونه بخر که گرون باشه و توی چشمم باشه. آصف هم میره به یه مغازه‌ای که کلی جنسای آنتیک داره. ولی از بین همه اونا یه مجسمه مرد لخت انتخاب میکنه. اونم به خاطر بزرگ بودنش. نیلای و فتی هم که رفته بودن برای سالکیم هدیه بخرن به خاطر اینکه زبون عبدالله باز شده اونجا باهاش برخورد میکنن. الیف به خونه اون پسره میره و بهش میگه تو باید با من ازدواج کنی. پسره اول میخنده ولی بعد الیفو بیرون میکنه و به یکی از دوستاشم زنگ میزنه که توی یه دردسری افتادم و باید یه راهی پیدا کنیم. امیر میخواد رابطه‌ش رو با چیمن درست کنه ولی چیمن بهش میگه فاتح اینا رو ببین به خاطر باشاک دارن از این خونه میرن. چرا ما اینجا موندیم؟ اصلا یه خونه کوچیک داشته باشیم. بهتر از اینه که اینجا بمونیم. امیر بهش قول میده که وقتی کاروبارشون درست شد از اینجا برن و برای خودشون یه خونه بگیرن.
اگر تا اینجا ویدیو رو دوست داشتی حتما لایک کن. توی این سکانس سلماز خانم خیلی حرف قشنگی به آذرخش میزنه. اونم این که دلیل این که چیمن نمیتونه از امیر جدا بشه و اصلا انتخابش کرده این بوده که کمبود پدر داشته و کایهان خیلی جاها اصلا نبوده بالا سر بچه هاش. آذرخش هم به یه نتیجه ای میرسه و میگه حرفایی که من دائم دارم به چیمن میزنم رو از زبون تو میشنوم. اینکه من هم انتخابای درستی نداشتم. باشاک برای فاتح توضیح میده که برادرش یکم گیج میزنه و تمرکز نداره. اولوی از اون لقمه‌هاش که مونده بوده برای خانواده عبدالله خان میاره و همشون هم میان جلوی در که ازش تشکر کنن. عبدالله خان اصرار میکنه که بیاد داخل ولی اون قبول نمیکنه. خانواده باشاک میان به مهمونی خونه عبدالله خان و اونجا نیلای متوجه میشه که این پسر همونیه که تو بازار دیده بودتش. آصف هم کادو رو گرفته بغلش و باشاک بهش میزنه که کادو رو بده به سالکیم خانوم. سالکیم وقتی کادو رو باز میکنه از دیدن اون مرد لخت که فقط یه لنگ روی بدنشه شوکه میشه. همشون در شوک به سر میبرن و آصف فکر میکنه که انقدر خوششون اومده که انقدر ذوق کردن. باشاک هم اعصابش خورد میشه. سالکیم با ناراحتی میگه بیایم بریم سر میز شام. همسایه جدید عمر که یه زنی تازه به اونجا اومده پشت در مونده و میاد از عمر کمک میخواد که به کلیدساز زنگ بزنن و تا اون موقع که کلیدساز بیاد اونجا بمونه. ولی اینجا چیزی که جلب توجه میکنه نگاه‌های عمره که همچنان مشتاقانه است. شام خونه عبدالله خان یه چیز عجیب و غریبی میشه. سالکیم شروع میکنه به پرحرفی و میگه باشاکینا دارن از اینجا میرن. چیمن میگه ما هم قراره از اینجا بریم و سالکیم ادامه میده که اینا هیچ کدوم عقل ندارن. به این نورسما نگاه کنین، خونه‌شون سوخته، به اینجا پناه آوردن ولی شما همتون میخواین از اینجا برین. نورسما کفرش در میاد، میگه اینجا خونه منه. من به جایی پناه نیاوردم. اگرم تو اون خونه میمونم به خاطر اینکه قیافه شما رو نبینم سالکیم خانوم. آصف میگه والا خونه خوبیه، همه دارن به هم تیکه میندازن. باشاک من اگر جای تو بودم از اینجا نمیرفتم. باشاکم در جوابش میگه من از این فتنه ها سیر شدم. یه دفعه الیف به خودش میگیره که تو با من چه مشکلی داری و شروع میکنه به سر صدا کردن و بلند میشه میره. تو اونجا میگه سر به سرش نذارین، اون یکم حساسه. آصف میگه اون قد خر شده، دیگه بچه نیستش که. فردا صبح سالکیم برای مجسمه لباس بافته که لخت نمونه. به عبدالله خان میگه تو این لباسا رو تنش کن که من بهش دست نزنم. همسایه جدید عمر که مربی ورزشه برای تشکر میخواد یه پکیج پیاده‌روی برای عمر بذاره و اومده دنبالش که با همدیگه برن بیرون. سر صبحونه خونه عبدالله خان باشاک پیشنهاد میده که به خاطر اینکه یه خود حال و هواشون عوض بشه و چیمنم از افسردگی در بیاد امشب با همدیگه دخترونه برن شام بیرون. امیر خیلی راضی نیست ولی زیادم جرئت نداره که چیزی بگه. الهامی سن و سال نورسما رو میکشه وسط و میگه دیگه سن و سالی ازش گذشته و این نمیخواد با شما بیاد بیرون. ولی نورسما میگه دقیقاً من به سن و سالی رسیدم که بتونم در این باره تصمیم بگیرم، من میرم. سفتاب به اولوی زنگ میزنه و تو سرش میندازه که به دیدن آسوده بره. ایلک نور اومده کنار استخر که آفتاب بگیره و روغن از دستش میفته و میریزه و همه جا روغنی میشه. آسوده و گوکانم که میان کنار استخر، گوکان سعی میکنه که توجه ایلک نور رو به خودش جلب کنه. همون موقع هم اولوی با لقمه هاش میاد و پای سر میخوره و میفته توی استخر. ایلک نور و گوکانم سعی میکنن که نجاتش بدن. آذرخش به دیدن رئیس دانشگاه میره ولی موفق نمیشه که نظرش رو جلب کنه. الیف رفته یه گوشه حیاط و به اون پسر زنگ میزنه که باید با خانوادت صحبت کنی بیان خواستگاری من. اما اون پسره بهش میگه من برات حکم دوری گرفتم، برات نامه اومده، برو ببین. اگر یک بار دیگه بلند شی بیای اینجا با پلیس طرفی. نیلای هم که داشته از در می اومده بیرون این حرفا رو میشنوه و از صحبت‌های الیف و خدمتکارم میفهمه که نامه ها رفته توی اتاق عبدالله خان. در قفل و الیف نمیتونه در رو باز کنه و نیلای هم سر میرسه و جلوشو میگیره. الهامی با خوشحالی میاد به نورسما میگه من کار پیدا کردم و یه جا استخدام شدم. ولی وقتی اسم شهر رو میاره نورسما خشکش میزنه.
در واقع میخواد نورسما رو از استانبول ببره کاستامونیه. کاستامونیه یه شهر کوچیک کوهپایه‌ایه که خیلی امکانات رفاهی مثل استانبول نداره. نورسما میگه وقتی که بهت پیشنهاد کار شد باید به من میگفتی، من زنت هستم. نمیتونم اینجا رو ول کنم بلندشم با تو بیام اونجا. ولی الهامی همچنان سعی داره که نورسما رو راضی کنه. نیلای برای شام میره عبدالله خان رو صدا میکنه و بعدش هم یواشکی وارد اتاقش میشه و اون نامه رو پیدا میکنه و میبره میذاره توی کشوی اتاق خودش. بعد از نیلای وقتی الیف میره تو اتاق عبدالله خان و نامه رو پیدا نمیکنه، فکر میکنه که اون پسر الکی حرفی زده. وقتی که خانواده عبدالله خان دور هم جمع میشن، الهامی عنوان میکنه که ما قراره بریم کاستامونیه و من اونجا شغل پیدا کردم. همه از این صحبت خشکشون میزنه و شوکه میشن. نورسما چشمش به دهن پدرشه که بهش بگه قرار نیست از اینجا جایی بری. اما وقتی که سالگی میگه شوهرشو مجبوره که هر جا اون هست همراهش باشه، عبدالله خانم با ناراحتی میگه درسته، جای اون پیش شوهرشه. سالکی من با خوشحالی میگه خب حالا امشب برو گشت و گذار کن، چون که دیگه از این فرصت ها گیرت نمیاد وقتی که بری اونجا. عمر زنگ میزنه به آذرخش و میگه خیلی دلتنگ کمال شدم، اگر ممکنه فردا بیام دیدنش. دارم کارامو درستو میکنم که یه پرستار بگیرم، چون که بعد از این بهتره که حد و مرز خودمونو بشناسیم. در غیر این صورت آدم یه فکرایی دیگه میکنه. همسایه عمر با 2 جعبه پیتزا میاد خونه عمر و عمرم ازش استقبال میکنه. آبدین و اصیل به دعوت گوکان اومدن به یه رستورانی. اونجا یه سلفی میگیرن. در واقع این همون رستورانیه که دخترها قصد داشتن شام بخورن. دخترها وقتی وارد میشن و اونا رو میبینن خیلی شوکه میشن، ولی تصمیم میگیرن که همونجا بمونن. گوکان میاد جلو و ابراز ناراحتی میکنه برای چیمن که این اتفاق براش افتاده. ولی اصیل از همون دور با نورسما نگاه رد و بدل میکنن. امیر وقتی عکسای رستوران رو چک میکنه، عکس دخترها رو پشت چند تا زن میبینه. عکس گوکانینا رو هم که گرفته بودن میبینه و عصبانی میشه و میخواد بلند شه بره اونجا که یاد حرف عمر میفته که بهش گفته بود اگر از عشق و احساسات چیمن مطمئن هستی نباید این کارا رو بکنی. به چیمن پیام میده که چه خبر و اونم میگه داریم شام میخوریم. ولی امیر طاقت نمیاره و عکس گوکانینا رو براش میفرسته و میگه اگر صادق بودی چی از دست میدادی؟ چیمن برانگیخته میشه و عکس رو به دخترها نشون میده. اونا هم همه برمیگردن به گوکان و اصیل اینا نگاه میکنن. اصیل وقتی به هم ریختگیشون رو میبینه میاد جلو که ببینه چی شده. دخترها میخوان بلندشن برن و اصیلم با اصرار غذاشون رو پرداخت میکنه. نیلای به اصیل میگه ما باید زودتر بریم. آبجیبم آخرین شبیه که اینجا هستش. فردا میخوان برن کاستامونیه. نورسما چشماش پر از اشک میشه و سعی میکنه که اصیل رو نگاه نکنه. بعد از رفتنشون نیلای به هوای گوشیش بر میگرده و به اصیل میگه مخصوصا من این حرفو بهت زدم. تو مانع ازدواجش نشدی و باعث بدبختی شدی. گفتم شاید مانع رفتنش بشی. دخترها برمیگردن خونه و نیلای هم میره نامه رو از توی کشو برمیداره و میفهمه که جریان چی بوده. آذرخش به خاطر دلتنگی عمر بچه رو با ساکش آورده دم در خونش. وقتی زنگو میزنه همسایه عمر که حالا لباس راحتی هم تنشه در رو باز میکنه و عمرم از اونور داد میزنه که عزیزم کیه؟ بعدم میاد بچه رو با خونسردی از آذرخش میگیره و تشکر میکنه و در رو میبنده و میره. آذرخش پشت در خشکش میزنه و اشکش سرازیر میشه. ممنون که تا اینجای ویدیو همراه هم بودین. یه جنبندی پایانی داشته باشیم. شخصیت الهامی داره برای نورسما واقعا نفرت انگیز میشه. دائما بهش میگه این کارو بکن اون کارو نکن. یه جا هم وقتی که از مهمونی برمیگرده بهش میگه که خوب شد که زود برگشت، اصلا زن جماعت رو چه به بیرون رفتن. و این باعث میشه که بخواد پایان خودش رو رقم بزنه برای نورسما. دوباره نیلا یه فرکانسی به اصیل داد که اون بتونه یه کاری برای نورسما بکنه و از این ازدواج بکشتش بیرون. در مورد عمر و آذرخش هم مشخص بود که همچین پایانی برای رابطهشون ممکنه رقم بخوره. حالا اینو باید در نظر بگیریم. زمانی که
عمر با آذرخش رابطه برقرار کرد و اصلا با هم دیگه آشنا شدن، عمر متأهل بود. یعنی این براش یه چیز خیلی عجیب غریبی نیستش که وقتی توی یه رابطه‌ای بوده سری بکنه بره توی یه رابطه دیگه. دوست دارم نظر شما رو در مورد این موضوع بدونم، پس حتما توی کامنت ها برام بنویسین. تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.